اگه فکر میکنی که کارای خدا هیچ حکمتی نداره، این داستانو گوش کن. روزی پادشاهی یک وزیر باهوش و دانا داشت. یک روز پادشاه انگشتش قطع میشه و وقتی به وزیرش میگه حتما خیری توش بوده. پادشاه عصبانی میشه و میگه من انگشتم قطع شده، اون وقت میگی خیری توش هست؟ چه خیری؟ و دستور میده که وزیر رو توی زندان بندازن. بعد از اون پادشاه با همراهانش میره شکار، اما یه جایی گم میشه و از اسب میفته و خودشو وسط یک قبیله آدمخوار میبینه. اون قبیله آدمخوار به محض این که میخوان پادشاه رو بخورن متوجه میشن که یکی از دستاش انگشت نداره و توی رسم و رسومات و اعتقادات اونا کسی که بدنش ناقصه یعنی ناپاکه و لب بهش نمیزنن. پس پادشاه رو آزاد میکنن و میذارن که بره. پادشاه وقتی که به قصر میرسه بلافاصله دستور آزادی وزیر رو میده و میگه بیارینش پیش من. وقتی که وزیر میاد بهش میگه تو درست میگفتی، توی قطع شدن انگشت من یک خیری بود، اما نفهمیدم که توی زندانی شدن تو چه خیری بود. وزیر لبخندی میزنه و میگه زندانی شدن من خیرش اونجا بود که بدن من سالمه و اگه با شما می اومدم قطعا خورده می شدم.